مردا تو یک رابطه عاطفی چطوری هستن؟ 5 حقیقتی که خانوما کمتر شنیدن. مردا تو یک رابطه واقعا چه حسی میکنن که زنا کمتر میدونن؟ همیشه فکر کردی اون سکوتش یعنی بیعلاقگی؟ بیا با هم 5 حقیقتی که کمتر شنیدی رو بررسی کنیم. نظرت در مورد این موضوع چیه؟ سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. ممنون میشم یک پیام قشنگم برام بذارید. برای نکات جذابتر و کلی حرفای خوب حتما منو تو این اینستاگرام دنبال کن. لینک رو براتون گذاشتم. همتون رو دوست دارم. مردها توی رابطه عاطفی دقیقاً چطوری هستن؟ این سوالیه که خیلی از خانوما همیشه میپرسن، اما جواب واقعیش کمتر جایی گفته شده. شاید براتون جالب باشه بدونید مردها نسبت به خانوما خیلی دیرتر وابسته میشن، اما وقتی دلشون به یک رابطه بند میشه این وابستگی عمیق و محکمتر از هر چیز دیگه است که تصورشو میکنید. ریشه این موضوع هم توی ساختار مغز و فیزیولوژی مردونه است. مثلا وقتی یک مرد تازه با یک خانمی آشنا میشه بیشتر جذب ظاهر و جذابیت‌های فیزیکی اون خانم میشه و دنبال هیجان و تازگی و حس کشش به طرف مقابل رو میگیره. یکی از دوستانمون میگفت وقتی با هم شروع کردیم شوهرش اول فقط دنبال تایید بود که هنوز مرد جذاب و دلرباییه و بیشتر هیجانی رفتار میکرد. این هیجان و کشش سطحی در مردا توی ماهای اول رابطه اوقا میکنه. اما برخلاف ما خانوما که از ابتدا دنبال امنیت و دلبستگی عاطفی هستیم، مردا این مرحله رو دیرتر تجربه میکنن. مثلا خانوما توی چند ثانیه اول دیدن یک مرد علاوه بر ظاهر خیلی سریع میرن سراغ این که این آقا چقدر میتونه براشون امنیت و آرامش رو بیاره. اما مردها معمولاً چند ماه طول میکشه که بتونن این حس عمیق رو تجربه کنن. مورد دوم که باید بدونید اینه که مردها از صمیمیت نمیترسن، بلکه از این میترسن که نکنه اون صمیمیت رو نتونن کنترل کنن. یعنی وقتی مرد توی رابطه صمیمی قرار میگیره ممکنه یه دفعه سرد و فاصله گیر بشه، حتی وسط یک گفتگوی جدی شروع کنه به شوخی یا موضوع رو عوض کنه. این رفتارش نشونه ترسه که نتونه این حس صمیمیت رو مدیریتش کنه یا کنترلش کنه و به خاطر همین سعی میکنه یه فاصله ای رو ایجاد کنه. قبل از ادامه ویدیو اجازه بدید پلیلیست شناخت مردان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی رو گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان همین ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. حالا مورد سوم، مردها هم مثل خانوما توجه و تایید رو میخوان، اما خیلی با ما فرق دارن. اول اینکه توجه باید از سمت کسی بیاد که براشون نایابه، کسی که خودش ارزشمند و مستقل باشه. یا آقایی میگفت وقتی همسرش بهش توجه میکنه و این توجه واقعی و خالصه کلی انرژی میگیره، اما وقتی توجه بیش از حد و بی فکر باشه برعکس باعث خفگی و فاصله میشه. مورد چهارم یکی از بزرگترین سوالای خانماست: چرا مردها محبت کلامی ندارن؟ واقعیت اینه که مردها عشقشون رو بیشتر تو عمل نشون میدن تا تو حرف. یه خانمی میگفت شوهرش هیچ وقت نمیگه دوستت دارم، اما همیشه سعی میکنه مشکلات زندگیشون رو حل کنه.
ماشین رو تعمیر کنه یا کارای کوچیک ولی مهم انجام بده که نشون بده براش مهمه. دلیلش اینه که مغز مرد بیشتر سمت منطقیه و دنبال راهکار، نه بیان احساسات کلامی. پس اگه شوهرتون زیاد دوست دارم نمیگه، احتمالاً تو عملش داره ثابت میکنه. و در نهایت مورد پنجم، مردها از طرد شدن نمی ترسن، بلکه از این می ترسن که کافی نباشن. یعنی ترسشون اینه که همه وجودشون رو بذارن اما طرف مقابل اونها رو نپذیره و به اندازه کافی قبولشون نکنه. این حس نداشتن کفایت باعث میشه مردها دچار افسردگی، خشم یا فاصله گرفتن بشن و گاهی دنبال تایید جای دیگه‌ای باشن که البته این به هیچ وجه توجیه برای خیانت نیست، فقط یه توجیه روانشناسیه برای رفتارهایی که بعضی مردا از خودشون نشون میدن. مثلا یکی از دوستان میگفت خانمش وقتی حس میکرد براش کافی نیست کم کم فاصله گرفت و حتی برای تایید خودش به سمت خانمای دیگه رفت که بعدش همه چیز خراب شد. خلاصه اینکه مردها تو رابطه عاطفی مثل ما نیستن. دیرتر وابسته میشن ولی عمیق‌تر. از صمیمیت نمیترسن اما کنترلش براشون سخته. توجه میخوان اما با قواعد خاص خودشون. محبتشون رو بیشتر تو عمل نشون میدن و بیشترین ترسشون از اینه که کافی نباشن. حالا امیدوارم تونسته باشم کمی از این رازها رو براتون روشن کنم و کمک کنم که مردا رو بهتر بفهمید. اجازه بدید پلیلیست شناخت زنان رو به شما معرفی کنم. ویدیوهای خوبی رو گذاشتم، میتونید انتخاب کنید و ببینید. لینک رو در پایان ویدیو و همینطور در قسمت دیسکریپشن براتون گذاشتم. خوشحال میشم ببینید و نظرتون رو برام بنویسید. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم بزن که هر وقت ویدیوی جدید گذاشتم اولین نفر باشی که میبینه. نظرت برام خیلی مهمه. لطفاً پایین همین ویدیو برام بنویس که کدوم بخش برات جالب تر بود. من همیشه اینجا هستم که با هم یاد بگیریم و رشد کنیم. ممنونم که وقت گذاشتی و این ویدیو رو دیدی. مراقب خودت باش و به خودت اهمیت بده.